سلام میکنم خدمت همه دوستان و عزیزانم در هر کجای این کره خاکی که هستن. آرزوی سلامتی براشون دارم. در ویدیوهایی که در یوتیوب آپلود کرده بودم کامنت هایی داشتم مبنی بر اینکه یک هواپیما رو چطور آماده پرواز میکنن. من امروز تایپ 737 سری 700 رو برای منظور در نظر گرفتم که در حقیقت هواپیمای مورد علاقه من هست، با لیبری زیبای شرکت هواپیمای آسمان از فرودگاه امام خمینی با یک پرواز کوتاه به مقصد فرودگاه مهرآباد عملیات آماده سازی هواپیما و پرواز کوتاه رو برای شما به نمایش در میارم. همونطور که ملاحظه میکنین این هواپیما در شبیه ساز اکسپلین از گرافیک بسیار بالا و بی‌نظیری با جزئیات کم نظیرش برخورداره که شما دیتیل های یک گرافیک بالا رو میتونید ملاحظه بکنید که در این تایپ رعایت شده و میتونید بخش های مختلف بیرونی هواپیما رو ملاحظه بکنید که بسیار دقیق و زیبا طراحی شده. نمای بیرونی هواپیما رو با هم میبینیم که چقدر زیبا با دیتیل های کم نظیرش طراحی شده. خب از نمای بیرون که بگذریم وارد قسمت کاکپیت هواپیما میشیم و عملیات آماده سازی هواپیما برای پرواز رو با هم دیگه مرور میکنیم. اونچه که مسلمه یک هواپیما باید یک فلایت پلنی داشته باشه که مبدأ و مقصد اون توی اون فلایت پلن مشخص شده باشه، مقدار سوخت، وزش باد، میزانش و جهتش، میزان باری که هواپیما بایستی تو این مسیر حمل بکنه. همه این اطلاعات رو در واقعیت بخش زمینی به خلبان ارائه میدن که خلبان اون اطلاعات رو وارد کامپیوتر دستگاه میکنه و هواپیما میکنه و بر اساس اون پروازش رو میچینه. خب چیزی که هست برای روشن کردن هواپیما ما احتیاج به گراوند سرویس داریم که برق هواپیما و همینطور هوای مورد نیاز رو به داخل هواپیما وارد بکنه. ما در اینجا درپای هواپیما و این ژنراتور و کمپرسور رو به هواپیما همونطور که ملاحظه میکنین وصل میکنیم. اینجا ژنراتور به هواپیما وصل هست و کمپرسور هم باددهی خودش رو به بخش هواپیما انجام میده. درپای هواپیما باز شده که تا بارگیری و مسافرگیری هواپیما انجام بشه. خب من در کاکپیت رو ببندم که صدای اضافی وارد کاکپیت نشه.
نمای کاکپیت رو ملاحظه می‌فرمایید که چه دیتیل زیبایی همراه با گرافیک فوق‌العاده داره. تمام تجهیزاتی که شما اینجا ملاحظه می‌کنید عیناً و دقیقاً همون چیزی هست که در هواپیمای واقعی بدون هیچ کم و کاستی وجود داره و ما عملیاتی که برای آماده سازی پرواز انجام میدیم همون عملیاتی هست که در هواپیمای واقعی یک خلبان باید انجام بده. ما برای اینکه اطلاعات پرواز رو به دست بیاریم، چون بخش زمینی وجود نداره برای شبیه ساز، باید از اینترنت و از سایتی به نام سیمبریف این اطلاعات رو خودمون کسب بکنیم. این اطلاعات توسط اینترنت از سایت سیمبریف با ورود اطلاعاتی نظیر تایپ هواپیما، مبدأ و مقصد به دست میاد و من قبلا این کار رو انجام دادم و تمام اطلاعات پروازی رو همونطور که مشاهده خواهید کرد به دست آوردم. ویدیوی دیگری رو انشالله آماده خواهم کرد برای اینکه دوستداران ببینن که چطور از اینترنت ما یک روت پروازی و اطلاعات یک پرواز رو میتونیم کسب بکنیم. خب برای پرواز امروز ما میزان مسافری که برامون در نظر گرفته شده و میزان بار و همینطور سوختی که لازم داریم رو در اون داکیومنتی که به ما از سایت سیمبریف داده شده رو باید وارد سیستم هواپیما بکنیم. بنابراین به بخش تبلت هواپیما میریم و میزان بار و سوخت هواپیما رو درش وارد میکنیم. میزان سوختی که امروز به ما داده شده 2300 کیلوگرم یا 2.3 تن هست و باری که شامل پکس مسافران و کارگو هست و این مجموعش پیلود ما رو تشکیل میده 15.5 تن در نظر گرفته شده. 15.5 تن رو وارد بخش مربوطه پیلود میکنیم و یک عدد زیرو فول ویت که وزن هواپیما بدون در نظر گرفته شدن سوخت هست رو به ما در نتیجه وارد کردن پیلود کامپیوتر خواهد داد که اینجا 54.7 تن است. نگاه میکنیم به برنامه‌ای که به ما از سیمبریف داده 53.7 تن زیر فول ویت ما باید باشه. بنابراین از مقدار پیلودی که تعیین شده کم میکنیم تا برسیم به عدد زیر فول ویت 53.7. خب اینجا من 14.9 رو در نظر میگیرم ببینم که زیر فول ویت ما چقدر شد. اینجا شد 54.1. بازم باید کم کنم 14.7. 53.9 بازم باید کم کنم 14.5 رو در نظر میگیرم 53.7 درست شد. زیر فول ویت ما 53.7 هست. بنابراین همین رو میپذیریم و عملیات سوخت رسانی و هواپیما رو میگیم که آغاز بشه. بعد از این وارد چک لیستمون میشیم تا هواپیما رو روشن کنیم. اولین مرحله که این قسمت رو بهش کولد اند دارک میگن، هواپیما خاموش هست
بخش کلنگار با سطر فیول اند پیلود شروع میشه که ست کردیم ما. گراند جی پی یو ASU که ما همون ژنراتور و کمپرسور هست به هواپیما کانکت کردیم. جی پی یو سویچ آن که این ژنراتور رو برقش رو باید به هواپیما وارد کنیم. باتری سویچ آن که این قسمت هست، در پوشی که ببندیم باتری ها آن میشن. اینترنال لایت ست، خب لایت های هواپیما رو برایت میکنیم. من لوک رو فعلا هاید کنم تا دسترسی به دکمه های چراغ ها راحت تر بشه. نور داخل کاکپیت رو و همینطور آلات پروازی رو زیاد میکنم، مربوط به خلبان و همینطور مربوط به کمک خلبان رو. و همینطور یک وسط رو نورش رو افزایش میدم. بسیار عالی. پوزیشن لایت سویچ steady. پوزیشن لایت سویچ steady. لوگو لایت سویچ الان چون روز هست و لوگویی که روی دوم هواپیما چراغش رو نیاز نیست روشن کنیم. دورز اوپن که هست، گراند سرویس ست هست، سرویس کرو استارت. سرویس کرو رو استارتش رو آغاز میکنیم که در این تایپ روی ابیتاب این فعال نیست. IRS سلکتور نب، خب IRS ما اینجا هست، روی نب میبریم. دیسپلی سلکتور تو هدینگ، دیسپلی سلکتورش روی هدینگ قرار میدیم. این مربوط هست به ژیروسکوپی که اینجا نمایش شده میشه. ما این قسمت رو داریم روشن میکنیم و تنظیم میکنیم. Emergency exit light switch on که این درپوش رو ببندیم روشن میشه. Electric pump switches on. Yaw damper on. Yaw damper on. در حقیقت yaw دمپری هست که حرکت هواپیما رو اگر نیروهای جانبی بهش وارد بشه خنثی میکنه و هواپیما رو در جهت مستقیم خودش نگه میداره. فیول پمپ آن، خب ما فیول پمپ فقط روی بالمون داریم، بنابراین پمپ های روی بال رو روشن میکنیم و فیول پمپ وسط رو بخاطر که مخزن اصلی سوخت نداره رو روشن نمی کنیم. ویندو هیت سویچز آن، این هم ویندو هیت سویچ آن شد. تریم ایر آن که در تایپ سری 700 تریم ایر سویچ وجود نداره. پک سویچز اوتو. ایر پریشر ست، خب ایر پریشر ارتفاعی رو که ما پرواز خواهیم کرد باید ببینیم که چقدر هست. اطلاعات پرواز به ما میگه که ما تو 7000 پا پرواز خواهیم کرد، بنابراین ارتفاع پریشر سویچ روی 7000 و ارتفاع فرودگاه مقصد که مهرآباد هست 3750 اوکی هست.
این قسمت مربوط هست به ارتفاع فرودگاهی که ما در مقصد خواهیم داشت. ارتفاع فرودگاه مهرآباد 3750 پا هست که تنظیم شد. این به خاطر فشار کابین مسافرین و خلبان هست تنظیمش. برمیگردیم به چک لیست. خب پرژرام ست، اوتو بریک RTO, no smoking sign, switch on. Okay. بارومتر ست. بارومتر ما اینجا هست. بارومتر در حالت استاندارد روی 29/92 فشار جیبه هست که این ارتفاع استاندارد هست. الان ما چون در فرودگاه امام خمینی هستیم، فشار هوا در اینجا بایستی از روی چارت هواشناسی بین‌المللی که اوییشن ویدر سنتر هست به دست بیاریم که فشار هوا در فرودگاه امام خمینی چقدر. 29/85 من از اینترنت دانلود کردم و حالا تنظیمش میکنم رو 29/85 برای کمک خلبان هم ست هست. بارومتر سرویس کرو استاپ، فلایت لک استارت. خب اوکی هست و FMC ست. اینجا ما باید کامپیوتر هواپیما رو برنامه‌اش رو بدیم بهش. اون اطلاعاتی رو که از سایت سیمبریف گرفتیم مثل سوخت، وزن، روت پروازی رو ما وارد کامپیوتر هواپیما میکنیم. در ابتدا به ساکن بخش پوزیشن یونیت میگیریم و به کامپیوتر میگیم که هواپیما در فرودگاه امام خمینیه. اسکار ایندیا اکو کد یاتای فرودگاه امام خمینی هست. وارد میکنیم. بعد از وارد کردن میبینیم که یک مختصات جغرافیایی به ما میده. این مختصات جغرافیایی رو وارد کامپیوتر هواپیما میکنیم تا مشخص بشه که برای کامپیوتر هواپیما که ما کجا هستیم. خب میریم روت رو با هم دیگه به هواپیما وارد بکنیم. از اوریجین ما فرودگاه امام خمینی هست و از باند 29 راست میخوایم پرواز کنیم. 29 آر رانوی و به فرودگاه مهرآباد که اسکار ایندیا کدش هست دستینیشن ما هست. ما امروز برای شرکت هواپیمای آسمان پرواز میکنیم. IRC و شماره پروازمون 112 هست. خب به بخش دپارچر و ارایول میریم. به قسمت دپارچر از باند 29 رایت گفتیم با روت کاز 2C مسیر رو ادامه میدیم. کاز 2C به کاز و دایرکت به فرودگاه مهرآباد. خب ارایول ما از فرودگاه مهرآباد باند 29 لفت ILS 29 لفت رو انتخاب میکنیم و از کاز این کهریزک هست کاز. اوکی میریم به روت اکتیوش میکنیم اکسیکیوت. حالا میریم تو قسمت سوخت و اطلاعات سرعت. خب از اونجایی که ما میزان سوخت و اطلاعات دیگه رو قبلا وارد کرده بودیم در تبلت هواپیما، اینجا میزان سوخت رو 2.3 برای ما نمایش داده. زیر فرودگاه 53.7 هست. مقدار سوخت رزرومون رو ببینیم که چقدر به ما داده. فینس ان آلتین 1 تن 1.0 رزرو هست و کاست ایندکسمون طبق اطلاعات 50. ارتفاعی رو که پرواز خواهیم کرد 7000 پا هست.
7000 رو وارد میکنیم. میزان باد 3 ناتیکال مایل با زاویه 120 درجه هست. 120 و 203 بادی هست که در مسیر داریم و درجه حرارتمون هم 26 درجه در مقصد. خب ترانزیشن آلتیتیود فرودگاه هم 9000 هست که درست هست. از این ارتفاع به بالا ما باید فشار جیوه هواپیما رو ببریم رو حالت استاندارد که نیازی نیست الان، چون ارتفاع ما تا 7000 پا بیشتر نخواهد بود. خب اکسیکیوت میکنیم، میریم به مرحله اینکه از ما میخواد بپرسه که فلپ هواپیما رو تا چه درجه ای ما باز میکنیم. فلپ قسمت اضافه شدن بال روی هواپیما هست. همونطور که شما حتما در پروازهای خودتون دیدین، میزان افزایش بال هست در هنگام پرواز و فرود که خلبان تعیین میکنه. روی تایپ 737 معمولا فلپ رو برای پرواز روی 5 درجه در نظر میگیرن که ما هم همین کار رو میکنیم. CG مقدار زاویه بال عقب هواپیما هست برای اینکه دماغه هواپیما رو چقدر بخواد به سمت بالا ببره. خب ما 5 و 75 رو تنظیم میکنیم. ببینید من براتون اینجا واضح تر نشون بدم. این بال عقب هواپیما هست. اون CG تریم رو ببینید من حرکت که میدم الان این قسمت داره میره به سمت بالا یا میاد به سمت پایین. این بالا پایین شدن بال عقب دماغه هواپیما رو بالا پایین میکنه در هنگام پرواز. اینجا کامپیوتر به ما توصیه کرده که CG تریم رو روی 5 و 75 تنظیم بکنیم که من میارمش روی 5 و 75. با میزان باری که داریم این عدد برای ما انتخاب شده و سرعتی رو که با اون میتونیم هواپیما رو به پرواز در بیاریم 130 ناتیکال مایل تعریف کرده. خب ما اینجا سرعت رو 130 و علاوه 20 تا در نظر میگیریم. همیشه یه 20 تا بالاتر از این چیزی که کامپیوتر گفته ما سرعت رو در نظر میگیریم جهت اطمینان بیشتر. ارتفاع اونم که 7000 پا هست. کورس فرودگاه یعنی جهت باند 29 لفت فرودگاه مهرآباد 285 درجه روی کورس اینجا تنظیم کردیم. قبلا روی هدینگمون هم 285 رو تنظیم میکنیم که اگر اتوپایلوت ما دچار مشکل شد ما جهت رو بتونیم سریعا حفظ بکنیم. خب FMC ما اوکی شد. میریم به چک لیستمون. FMC اوکی، اتوپایلوت ست. خب اتوپایلوت رو باید با فلایت دایرکشن آن و اتو تراتل رو آن، وینو و النو دکمه هایی هستن که هدایت هواپیما رو در اون مسیری که
تعیین شده به صورت اتوماتیک هواپیما خودکار انجام میده. این دکمه ها روشن کردنش یعنی اون اطلاعاتی که ما وارد FMC کردیم هواپیما ازش پیروی بکنه. خب حالا بعد از اون اوتو بریک سلکتور RTO که کردیم APU switches on. APU در حقیقت موتور عقبی هواپیما هست که برق و باد مورد نیاز برای روشن کردن هواپیما رو تأمین میکنه. حتما مشاهده کردین که در انتهای هواپیما یک اگزوزی قرار داره که این اگزوز در حقیقت اگزوز موتور انتهایی هواپیما هست به نام APU. میبینین که الان داره روشن میشه. وقتی که بخوان موتور هواپیمایی رو روشن کنن، برق مورد نیاز و باد مورد نیاز برای چرخوندن موتورهای هواپیما از این موتور انتهایی که APU نام داره تامین میشه و برق ژنراتور و کمپرسوری که به هواپیما وصل هست رو دیگه ازش جدا میکنن. الان موتور انتهایی در حال روشن شدن و دور گرفتن هست. بعد از اینکه به دور مطلوب خودش برسه چراغ آبی اینجا روشن میشه و ما ژنراتورش رو وصل میکنیم به هواپیما. منتظر میشیم که اوییبل بشه. الان اوییبل شده. ژنراتورهاش رو روشن میکنیم، بلید ایرش رو روشن میکنیم. حالا میتونیم GPU و ASU رو دیسکانکت کنیم و درهای هواپیما رو ببندیم. الان برق هواپیما افتاد روی APU در حقیقت. بعد از اینکه APU روشن بشه ما میتونیم عملیات روشن کردن موتور رو انجام بدیم. خب before engine start checklist ground service put away که انجام دادیم. anti collision light switch on، anti collision رو آن میکنیم. wing light required، wing light رو روشن میکنیم. chock remove، chock اون مثلث های پلاستیکی هست که جلوی چرخه هواپیما قرار میدن که هواپیما حرکت نکنه. الان موجود نیست، بنابراین ریموو هست. گراند جی پی یو اس یو هم که ما ریموو کردیم. سیت بلت ساین سویچ آن، سیت بلت ساین آن. خب استارت اپ اند تکس، پک سویچز آف، پک سویچز آف. انجین رایت سلکتور تو گراوند، موتور سمت چپ هواپیما رو در حقیقت با بادی که APU تولید میکنه به گردش در میاریم. آغاز مرحله روشن کردن موتور هست. در واقعیت هم همین مراحل باید طی بشه و به همین صورت موتور هواپیما روشن میشه. وقتی که دور موتور به 20 رسید که الان روی 25 هست، میتونیم سوخت رو وارد موتور کنیم که موتور دور خودش رو بگیره و به صورت کاملا اوییبل بشه. خیلی خوب، میریم موتور سمت راست رو روشن بکنیم. در این مرحله میتونیم عملیات پوشبک رو هم آغاز بکنیم. خب من ساوند خیلی خوب،
پوشبک رو میخوایم بگیم که بیاد هواپیمای ما به اینجا. خیلی خوب، موتور شماره 2 رو سوختش رو اضافه میکنیم که به دور اصلی خودش برسه. میبینیم که ماشین پوشبک هم داره میاد. اتصال در حال برقراریه. حالا با جک های پشتش باید بله چرخ های جلوی هواپیما رو نگه داره و در اینجا باید من اتو بریک رو ریلیز پارکینگ بریک رو ریلیز کنم. خب موتورها رو باید در حالت کانکشن قرار بدم و جنراتورها رو روشن کنم. پک سویچ رو حالت اتو و ایزولیشن رو آن و ایپی رو دیگه احتیاج نداریم، خاموش کنیم. آنتی آیس if required flap set. فلپ رو میاریم روی درجه 5. همونطور که ملاحظه میکنین بالچه روی بال هواپیما در حال افزایش هست. بسیار عالی. trim set, taxi light on, runway turn off light switches on که بعد از پوشبک این چراغ‌ها رو روشن می‌کنه. Before takeoff, checklist, transponder on, train radar on, weather radar on, landing light switch on, position light switch is drop و autopilot check. مرحله بعدی چک ما خواهد بود در ابتدای باند. ببینیم جک های پشت چرخ وقت زمانی که باز میشن باید پارکینگ بریکمون رو آن بکنیم. و چرخ روی زمین قرار بده و جک ها باز میشه. بسیار عالی.
خب چک لیستمون رو یه بار دیگه نگاه کنیم. ترانسپورتر آن که ما آنلاین بازی نمی‌کنیم. ترین رادار آن. هوا صاف است، احتیاجی نداریم. ویدر رادار آن. لندینگ لایت آن. تاکسی لایت. رانوی. You're well done. Position light is true. The pilot check. The pilot check. خیلی خوب، منتظر میشیم که ماشین پوشبک خارج بشه و هند سیگنال بده که هند سیگنال هم داد. اوکی. میتونیم حرکت رو بشیم. میتونیم از دوربین بالا برای کنترل بهتر استفاده کنیم. خیلی هم میپرسیدن که معنی این مکسیموم اسپن 52 متر چیه؟ این ماکسیموم 52 متر برای طول بالها هست که محدودیت داره تو این تاکسی بی. برای بالهای بالاتر از 52 متر مناسب نیست. به باند 29 راست میریم تا پروازمون رو شروع کنیم. خب همه چی اوکی هست. از توگاه استفاده میکنیم. یوکمون رو میدیم جلو تا 80 نات. knots. V1. Rotate.
positive right. Gear up. Gear up. $400. باید یه گردش به راست انجام بدیم. $1,000. 1000 فلاپ ها رو یکی برمیگردیم. حالا میتونیم از اتوپایلوت استفاده کنیم. روت پروازی که برای ما مشخص کرده در هواپیما از فرودگاه امام آغاز میشه و میاد دیگه کنیزک، دانشگاه تهران و قسمت بیبی شهربانو و در راستای باند چپ فرودگاه خواهد بود و در این نقطه کاهش ارتفاع ما آغاز خواهد شد. میزانی که برای سرعت هواپیما در هنگام ورود با حداکثر باز کردن نفع 40 درجه هست 128 پاسکال محسوب قانون پروازی میگه که زیر 10,000 تا دوران نباید از این سرعت بیشتر باشه. کامپیوتر هواپیما میگه که وقتی که هلیزک میرسیم سرعت تقریبا 180 در همین هواپیما سرعتش رو دیگر کم علاقه بندی که هلیزک رسیم. محدوده کهریزک و اینجا بهشت زهرا، باغ شهر و پالایشگاه تهران رو عبور خواهیم کرد و اینم کوه بیبی شهربانو و کارخونه سیمان تهران. سرعت 98 است. من سرعت هواپیما رو کمتر میکنم 180 و فلپ ها رو کم کم باز میکنم که شناوری هواپیما با سرعت کم میسر بشه و
بهتر صورت بگیرم. بالشگاه تهران رو میبینیم، ازش شروع کردیم. فرکانس ILS فرودگاه مهرآباد 109.9 تنظیم هست. کورس 285 تنظیم هست. همه چی برای یک درگیر شدن ILS اینسترومنت سیستم با کامپیوتر هواپیما فراهمه. اینجا میتونیم با استفاده از نقشه ببینیم که کجای تهران قرار داریم. باغ شهر رو رد کردیم. همونطوری که روی این تصویر با علامت سبز رنگ می‌بینیم، در حقیقت کانال ILS فرودگاه مهرآباد است. زمانی که هواپیما به این کانال میرسه، اتوماتیک کاهش ارتفاع میده و خودش رو منتقل میکنه در راستای باند با زدن دکمه اپروچ که این باشه. سرعت رو بازم کاهش میدم. سرعت 127 با 40 درجه رفت رو بر ما در نظر گرفتیم. 127. خب 155 کاهش سرعت، فلپ‌ها رو به 25 درجه افزایش میدم. به محدوده ILS نزدیک میشیم. اپروچ رو فعال کردم. سرعت رو به 140 کاهش میدم. چرخ‌ها رو باز میکنم. الان که باید ببینیم Gear down, 3 greens. سیگنالش به هواپیما رسیده یا نه. از این محدوده سبز که رد بشیم باید برسیم. خب اکولایزر رو گرفت، سیگنال رو دریافت کرد. الان این نقطه صورتی رنگ رو که می‌بینیم و یکی هم اینجا، یکی نشون دهنده این هست که ما در راستای باند هستیم. الان ما سمت راست باند قرار گرفتیم. هواپیما خودش رو داره میچرخونه تا در راستای باند قرار بگیره و ارتفاع رو کاهش میده به صورت اتوماتیک تا به لبه باند برسه. برای الان کاهش ارتفاع داره انجام میشه به صورت اتوماتیک. یه مقدار دیگه باید به سمت چپ هواپیما خودش رو متمایل کنه که کاملا در راستای باند قرار میگیره. ارتفاع کاهشش به صورت اتوماتیک داره انجام میشه. من بازم سرعت رو میخوام کاهش بدم. برای خود 127 در نظر گرفته شده.
لپ ها رو تا انتها باز میکنم. و نزدیک میشیم به باند. اینم شهر زیبای تهران. و برج میلاد. ترمز ها رو به حالت 3 قرار میدم که وقتی فرود اومدیم به صورت اتوماتیک عمل بکنه. سرعت هم 127 با اشتباه نکنم 1000. بله 127 بود. 3 تا بالاتر 130 اوکی هست. به 2 تا بالاتر از حالت اتوماتیک خارج میکنم و هدایت هواپیما رو خودم راست میگم. 500. 400. Glide slow. Glide slow. Glide slow. 300. 200. 100. 60, 50. 40. 30. 20. 10. 5, موتور رو فعال میکنم. 80 knots. و به سمت پارکینگ میرم.
خب این هم از این پرواز کوتاه. امیدوارم که شما هم لذت برده باشین و منو با سابسکرایب و لایک هایی که میکنین حمایت کنین. انشالله در پروازهای آتی با تایپ ایرباس 321 باز هم با شما خواهم بود. تا دیدار مجدد، همگی شما رو به خدای بزرگ می سپارم. هر جا که هستین موفق و مؤید و سلامت باشین. خدایا رو نگهدار شما.